باشه کتابی زبان اصلی خوندن رو شروع کنم. اصلا چرا با اینکه زبانم خوبه نمیتونم کتابای انگلیسی بخونم؟ حتما باید کتابو ترجمه کنم و کلشو بفهمم. امروز توی 3 تا قدم قراره شروع کنید اولین کتاب زبان اصلیتون رو بخونید. همراه هم باشید. سلام، من خاطرم و امروز قراره توی 3 تا قدم با هم دیگه شروع کنیم به خوندن کتاب زبان اصلی. بریم سراغ اولیش. Step 1. Get used to reading in English. اول از همه باید به انگلیسی خوندن عادت کنید. حالا بیایم بریم سراغ سطحتون. خب کسایی که سطحتون A1، شماها هنوز اول کارین، مبتدیین، تازه شروع کردین، برین سراغ همون زبان خوندنتون. قشنگ بذارین پشتش زبانتون رو بخونین، لول اپ کنید، برسید به A2. حالا بهتون میگم چیکار کنیم. اگه نمیدونین این سطح‌های زبان و اینا چی هم که یه سرچ بکنین، یا آزمون تعیین سطح بدین، قشنگ متوجهش میشین. حالا کسایی که سطحتون A2، شماها چند تا راه حل داره. باید به انگلیسی خوندن عادت کنید. خب چیکار میکنین؟ اون قدیما میگفتن برین کتابای صدبندی شده انگلیسی که منتشر میشه رو بخونید، یا میتونین برین مثلا این سایت های اخبارهای صدبندی شده رو بخونن. ولی الان شماها رفیقتون هوش مصنوعی یعنی AI رو دارید. اصلا دیگه لازم نیست اونقدر خودتون رو زحمت بدین. حالا چیکار میکنین؟ بیاین بریم سراغش. یه کار خفن میخوام بهتون یاد بدم. ببین، ما میخوایم کتاب بخونیم، نمیخوایم دیگه بریم سراغ اون روشایی که قبلا استفاده میشد. برای همین چت جی پی تی رو باز کنید، هر کتابی که مد نظرتونه. الان من میخوام با جلد 1 هری پاتر، یعنی این کتاب، براتون شروع کنم. خب هری پاتر and the Philosopher's Stone. میایین توی هوش مصنوعی براش مینویسین Please simplify chapter 1 of Harry Potter and the Philosopher's Stone in A2 level. لولتون هر چی هست اونجا بذاریدش. خب واسه هر کتابی میتونین این کار بکنین. حالا نگاه کنین چه نتیجه‌ای بهتون میده. ببین چقدر متن کتابو براتون ساده کرد. Chapter 1. The boy who lived. Mr. and Mrs. Dursley lived at number 4 Privet Drive. They were normal people. They didn't like anything strange. حالا اگه همین متنو توی کتاب بخوای بیای باز کنی و بخونیش، کارت خیلی سخت میشه. میگه Mr. and Mrs. Dursley of number 4 Privet Drive were proud to say that they are perfectly normal. Thank you very much. واسه کسی که توی لول A2 این جمله بندی سخته. شاید بفهمه ولی خب گیجش میکنه. خلاصه که این خیلی روش خوبیه. برای هر کتابی هم میتونین ازش استفاده کنین. مثلا همین بازی‌های میراث که با هم دیگه قبلا حرف زدیم در موردش، ویدیوشو میذارم بریم ببینین. میتونین بریم بگین Please simplify chapter 1 of Inheritance game series. تموم شد رفت. هر کتابی رو که میخواین بگید با توجه به سطحتون براتون بیاد ساده سازیش کنه. کار بعدی که توی این سطح میتونین انجام بدین اینه که برین سراغ کتابای کمیک، کتابای عکسدار. مثل چی؟ مثلا همین خانه درختی. همینا رو برین انگلیسیشو پیدا کنین، به شروع کنین بخوندن. خانه درختی، تام گیتس، از این کتابا زیاده. همونایی که انتشارات پرتغال خیلیاشو چاپ کرده. یا اصلا آقا اینا نه، مانگاها، نمیدونم توی اینترنت این کتابای کمیک زیاده. من خودم اولین بار انیمیشن گراویتی فالز، آبشار جاذبه رو اگه یادتون باشه یه کتاب کمیک داشت، شروع کردم به خوندن اون. اینا آسونن. چرا؟ چون فقط دیالوگ محوره، اونقدر متن زیادی نداره، واسه شروع نمیترسید. ولی خب پیشنهاد خودم تمرین کردن با AI. حالا میرسیم به بچه‌هایی که سطح زبانشون B1. شماها الان دیگه سطحتون رسیده به متوسط، دستتون بازه، تا حدود زیادی متنا رو میفهمین. پس باید چیکار کنین؟ کتاب درست انتخاب کنین. Step 2. Choose your book. حالا که اینا رو با هم دیگه شنیدیم، باید کتابتون رو انتخاب کنین با توجه به سطحتون. اول از همه اختیار اولم سراغ کتابای کلاسیک، فانتزی و تاریخی نمیرید. این کتابا کلمه‌های مندرآوردی و تخیلی زیاد داره که فهمیدن رو واسهتون سخت میکنه. کتابایی که توصیفات مکانش زیاده، سراغ این کتابا نمیرین چون فهمیدنش رو واسهتون سخت میکنه. سعی کنین سراغ کتابایی برین که دیالوگ محوره، چون اینا کارتون رو راحت تر میکنه. اخطار دوم، خیلی‌ها میگن کتابای مینیمال مثل 365 روز بدون تو، The Words I Wish I Said، اینجور کتابا، میلکن هانی، اینا رو برین بخونین. ولی خب ببین، به نظر من اینا خیلی کتاب به حساب نمیاد. یعنی شما برین توی اینستا چند تا کپشن بخونید خیلی بیشتر به نفعتونه.
و یه موردی هم که داره این کتابا با استعاره و انگار داره به یه معشوق خیالی این جمله ها رو مینویسه، فهمیدنش اتفاقا از خوندن یه داستان ساده خیلی هم سخت‌تره. و مورد سوم، سعی کنید اولین کتابی که انتخاب میکنید یه آشنایی از قبل باش داشته باشین. مثلا سریال یا فیلمشو دیدید یا همون کتابو قبلا به فارسی خوندین، اینجوری خیلی کار براتون راحت تر میشه. مورد چهارم، هر کتابی رو که میخواین بخونید اول از همه باز کنین یه جایی از کتابو، همینجوری وسطاش، نمیخواد از همون اوایل کتاب‌ها، شروع کنین به خوندن. اگه قرار باشه کتابو بفهمی، خیلی راحت دیگه با خوندن چند صفحه ازش میفهمی. میتونی تصمیم بگیری این کتاب مال تو هست یا نه. و اینکه خیلی هم سخت نگیرین، چون اینجا فقط هدف ما اینه که شما کتابه رو بردارین شروع کنین به خوندن. وقتی بخونی ترست میریزه، فقط باید بری سراغ اولیش. خب یعنی دوست دارم این ویدیو که تموم شد بیاین به من بگین چه کتابی رو انتخاب کردم و شروع کنید به خوندنش. خب واقعا میخوام این ترس رو بذارین کنار، چون خیلیاتون زبانتون در حدی هست که بتونین یک کتابی رو انتخاب کنین. در مورد ژانرها اینم حواستون باشه، این که میگم برین یانگ ادالتس بخونید یا نمیدونم کتابای رمانس آسون‌تره، کتاب کودک نوجوان آسون‌تره، تمام اینا بستگی به قلم نویسنده داره. چرا اینو میگم؟ شاید ایتنز ویداس برای من آسون بود، تونستم بخونمش، منتها بری سراغ یک کتاب از آدام سیلورا میفهمی اونقدر آسون نیست. ببین بستگی به قلم اون نویسنده داره تا بتونی باهاش کنار بیای یا نه. مثلا طاهر مافی خیلی راحت بعد یه مدت با قلمش کنار میای. برای همین حتما خودتون کتاب رو چک بکنید قبل از اینکه میخواین بخرینش یا بخونیدش. مورد بعدی هم این که اصلا نگران نباشین که الان نمیتونم با کتاب مورد علاقم شروع کنم. ببین اولی رو که بخونی به مرور پیشرفت میکنی، بهتر میشی و شاید بعد از اون تونستی بری سراغ کتاب مورد علاقت. برای همین میگم این یه پروسس، شروع کنین تا پیشرفت کنین. Step 3. How to read the book. حالا که کتاب انتخاب کردی باید بخونیش. حواست باشه اینجا مدرسه نیستش که مثل معلمای مدرسه بهت بگن که اوکی من یه تک تک به دونه دونه کلمه ها رو بنویسی. نه، قراره بخونی، یه کلیتی بفهمی و رد بشی. همین، تموم شد رفت. یه کلیتی میگیری و رد میشی. کلا توی خوندن متنای زبان وقتی که ریدینگ میخونی باید متن رو بخونی، اونایی که نمیدونی رو حدس بزنی. اصلش همینه، تو هیچ وقت همه کلمه ها رو نمیدونی. حواستون باشه قرار کلیت بفهمی نه جزئیات. شاید اول داستان فقط بفهمی که آره شخصیت از نقطه آ رفت به بی، ولی نمیفهمی چطوری رفت. عادیه، از خودتون انتظار زیادی نداشته باشین. مورد بعدی، اگه یه کتابی رو شروع کردی به خوندن و دیدی هیچی نمیفهمی، این یعنی کتاب تو اشتباه انتخاب کردی. اون کتاب مختص سطح تو نیست. خب نباید اینجوری باشه که وای سر درد بگیره وقتی کتابو وا میکنی. خب باید یه جوری باشه که تا حدودی بفهمی. به عنوان قدم آخرم میخوام پیشنهادهای خودم رو بهتون بدم. فقط اینو بدونین هیچ قاعده و قانونی وجود نداره که باید از این کتاب شروع کنم. خب این تصمیمیه که در نهایت خودتون باید بگیرین. فقط اگه خیلی گیجین، بچه‌ای که A1 و A2 بهتون گفتم چیکار کنین، کمیک بوکا و از AI کمک بگیرین. ولی اگه سطحتون بیوانه و میخواین فانتزی بخونین، کتابای اول هری پاتر گزینه خیلی خوبیه. کتابای بعدی سخت میشه، سراغ اونا نرین. توی ژانر یانگ ادالت و کلا کتابایی که رومنسن هم دستتون بازه. کتابای کالین هوور همچین خوبن، سخت نیست. مثلا نورمال پیپل رو من خوندم، اوکی بود. The Samurai Temperate سریالش هم هستش، اتفاقا خیلی هم متن زبان سریالش هم حتی آسون بود. یا یه سری از کتابایی که انتشارات پرتغال چاپ میکنه، مثلا اسپای اسکول. کتابایی رو سعی کنین ازشون انتخاب کنید که همچین فضای مدرسه‌ای دارن، نه اینکه فضای خیلی ماجراجویی و تخیلی. اگر تا اینجای ویدیو همراهم بودید مرسی. کانال سابسکرایب داشته باشین. اگه سوالی هم داشتین ازم بپرسین و لطفاً کتابی که انتخاب کردین رو بهم بگید و شروع کنید به خوندن. این ویدیو رو فقط ندیدین که دیده باشین. قراره واقعاً بعداً بیاین بگین که آره من فلان کتاب زبان اصلی رو شروع کردم به خوندن. چیزی که مهمه اینه که قدم بردارین. تا ویدیو بعدی میبینمتون.